دیشب خواهری به من گفت که درباره وصف زنهای بهشتی بگو. خواهر دانشجوی ظاهرا بود. اوصاف زنهای خوب بگو. من فقط این داستان رو میگم، فکر میکنم همینجا تو همین مسجدم گفتم. خلاصه دکتر محمد العریفی یکی از علمای جوان در سفری به اروپا میرفت. در هواپیما که سوار شد از یک کشور اسلامی و عربی، دید که مهمانداران هواپیما همش مسلمانن و همش عربن، اما نیمه عریان با آرایش کامل. دوستی همراهش بود، سوار شدند. مهماندار هواپیما استقبال کرد با یک ادبی، با یک روابط عمومی خیلی قوی و یک جذابیتی. راهنماییشون کرد رو صندلی بنشینن. نشستن. دوباره آمد بالای سرشون. شیخ میگه که میخواستم تو صورت این دختر مسلمان نگاه بکنم که داره با من صحبت میکنه، سرم بندازم پایین، بیادبیه. اگر نگاه تو صورتش میکردم خود تحمل ندارم، اگر نگاه تو صورتش نکنم که بیادبیه. وقتی رفت به دوستم گفتم که نظرت چیه این خواهرمون رو نصیحت بکنیم؟ گفت جناب شیخ این از نصیحت گذشته. نگاه ریختش بکن. فریب نخوریم، ما فریب نخوریم، قضاوت بکنیم رو ریخت بچه هامون. قضاوت کار ما نیست. اگه دوستشون داریم راهنماییشون بکنیم، براشون دعا بکنیم. راهنمایی تنها هم کافی نیست. راهنمایی به روز و ارشاد به روز و شب با دعا که دلشون خدا بچرخونه. اما این که تو جوونی با ریختش بکوبیش، این سرمایه رو از دست دادید. تو همین ریختها دلهای پاکی هست که فقط خدا میداند. ولی در یک فراغی قرار گرفته، ناچارن مثل دوستانش شده. کسی هم نبوده. از خلال این داستان، یک داستان واقعی، پی میبریم که نمیشه رو ریخت افراد قضاوت کنیم. اگر دوستشون داری براشون دعا کن، بیا نحوی اونها رو جذب کن. شامی نهاری دعوتشون کن. چیکار به ریختش دارید؟ ریختش درست میشه، اصلاح میشه، خیر درشون هست. بعد میگه دوستم گفت که تو نگاه ریخت. گفتم که دوست عزیز، با هر ریختی که باشه کسی از نصیحت نگذشته. عزممو جزم کردم که این دختر مسلمان دوباره بیاد بالای سرمون، بالا صندلی، به یه نحوی باش صحبت بکنم. هواپیما داره کم کم اوج میگیره، نزدیک به 30,000 پا بالای ابرها، بالای سطح آب، پشت ابرها. میگه دوباره برگشت. مهماندارا که میدونی چه برخوردی دارن، کلاس رفتن، هنر ارتباطات. شیخ میگه گفتم که خواهرم یه هدیه قبول میکنید؟ نگفت ای ریشی هدیه‌ات بخوره تو سرت. اونم خیلی با ادب بود، اجتماعی دیگه، دنیا دیده. گفت حالا هدیه چه باشه برادر؟ گفت یه نوار. ادبش نگاه کن. اون نوار رو گرفت. عنوان نوار چیه؟ اوصاف زنهای بهشتی، اوصاف النساء الجنه. کسی وقتی خدا نظر خیری بهش میکنه، که باور میکنه 30,000 پا بالا تو آسمان، بالای ابرها، شیخ محمد عریفی در سفری به اروپا یک نوار در کیفش باشه، اون نوار سهم این مهماندار مسلمان باشه. همون مهمانداری که وقتی پرواز به سفرش ادامه داد، به پروازش، نیمه های راه نزدیک به اون کشور مقصد، شاید سبد مشروبی هم بیاره بفروشه تو هواپیما. شاید بسته سبد انواع سیگارها رو تو سفرهای
انواع لوازم آرایشی رو بیاره بفروشه، هست تو سفرهای خارجی. میگه هدیه رو گرفت، تشکر کرد، شاید هم بره اونجا عقب تو سطل زباله بندازه، تو سطل آشغال بندازه، ولی ادب رو نگاه کن. هدیه رو گرفت، ربع ساعت بعد برگشت. شیخ میگه به دوستم گفتم تو نگار ریختش کن، این از نصیحت گذشته، ولی هدیه رو قبول کرد، با چه ادبی. ربع ساعت دیگه برگشت گفت که ببخشی برادر، یه هدیه دیگه ندارید؟ گفتم منظورتون چیه؟ میتونید از روی همین تکثیر کنید. گفت نه، منظورم این نوار یه جفت دیگه هم داره، یه مکمل دیگه هم داره، این نوار 2 تاست، جفته. گفتم منظورت نمیفهمم، واضح تر بگو. گفت خداوند مرد و زن و جفت خلق کرده، جفت این نوار کجاست؟ اوصاف مردان بهشتی، الطیبات للطیبین، تو سوره نور خوندیم، زنهای پاک برای مردای پاک، مردای پاک برای زنهای پاک، جفت این نوار کجاست؟ گفتم که معذرتن اختی، معذرت میخوام، همین یکی بیشتر نیست، این رزق خودت بود. چی میگی که همین دختر رفته عقب هواپیما با سرمهماندار هواپیما که یک مرد مسلمان عرب بوده، گفته یه آقای، یه شیخی به من نوار داده اوصاف زنهای بهشتی، اون بهش گفته که برو نگاه کن یک نوار اوصاف مردان بهشتی نداره؟ منم مسلمانم. انسان تو یک وضعیتی بعضی موقع قرار میگیره، میلغزه، به خطا میره، به انحراف میره. این دلیل طینت بدش نیست، این دلیل این که از درون توهیست نیست. تو بعضی شرایط انسان میلغزه. پس توبه برای چیه؟ پس دعوت برای چیه؟ پس استغفار برای چیه؟ پس الله ستار یعنی چی؟ اگر کسی گناه نکنه الله چی بپوشونه؟ اگر کسی خطا نکنه الله چی ببخشه؟ اگر کسی از رحمت خدا فاصله نگیره پس چطوری خدا میگه بر بگردید تا رحمتون بکنم؟ حتی خداوند صفت پیامبرش و کان بالمؤمنین رحیما، رحیم در هر شرایط. خدایا آمرزیدن مطیعان چه کار است و کرمی که به ما گناهکاران نرسد چه مقدار است. خدایا به بدی ما نگاه نکن، به خوبی خودت نگاه بکن. به تقصیر و کوتاهی ما نگاه نکن، دنیای تقصیره. به پاکی و وسعت رحمت خودت نگاه کن. خدایا ما خواهان رحمت تو هستیم، اشتباه کردیم، ناامید که نیستیم، کوتاهی کردیم، اما تو رب ما هستید. میگه بعد به برادرم گفتم برادر، گفتی این از نصیحت گذشته، نگاه کن خدا چطوری دلشو نرم کرد، هنوز لباسش همونطوره، هنوز یقش بازه، لباسش همونطوره، اما تأثیر خودشو کرد. بعد میگه خواهر رفت و تشکر کرد. به برادرم گفتم که حالا اکثر مسافرین تقریبا دارن چرت میزنن، سفر اروپا یا چین 12 ساعت 13 ساعت 10 ساعت، خیلی هاشون خوابن، خیلی هاشون با همون کامپیوتر دارن کار میکنن. بعد میگه که گفتم یه کاری دیگه باید برای خواهرمون بکنیم. به دوستم گفتم، دوستم گفت خب تو نصیحتش کردی، هدیه بهش دادی، قبول کرد، خوشحال شد، حرف خیر باش زدی، دیگه چی کاری مونده؟ شیخ میگه برگشتم به دوستم گفتم حالا این خواهر ما نیازمند دعای خیر ماست، دستت بلند کن به درگاه خدا، 30,000 پا بالا نزدیک به خداوند. در حدیث وارد شده که ینزل ربکم فی الثلث الاخیر من اللیل الى سماء الدنیا فیقول هل من سائل هل من مستغفر. خداوند در 1/3 باقی مانده آخر شب میاد نزدیک میشه به آسمان دنیا، زنه در دنیا، هل من سائل، کسی هست که درخواستی داشته باشد؟
شب خیز که عاشقان به شب راز شب خیز که عاشقان به شب راز کنن، گرد در بام دوست پرواز کنن. هر جا که دری بود به شب در بندن، الا در دوست را که شب باز کنن. دیگه دو نفری با دوستمون دستمون رو بلند کردیم، خواهر رفت عقب، مسافرام اکثرا خوابیدن، همجور دلمون هم پر شده بود، دستمون رو میلرزوندیم. خدایا این خواهرمون رو هدایت بفرما، به آغوش اسلام بر بگردان. این پاره تن امت اسلامی است، این ناموس و شرف ماست. خدایا طعمه گرگان قرار مده، مشهدی برای چشم چرانان قرار مده. محاسن این خواهر برای مرد حلال شرعی خودشه. میگه همجور دلمون پر شده بود و احساس تقصیر میکردیم که کوتاهی ما علماست که جوانای ما دچار یک فراغی شدند و این تو فراغ دارن دست پا میزنن، احساس کمبود میکنن، فکر میکنن میخوان خودشون سرگرم بکنن و اشباع بکنن به یک چیزی، ولی نمیدونن که این باطلاق وقتی داخلش قرار گرفتن، اگر به جایی رسیدن که دیگه جای باریکی بود، دیگه برگشتش واقعا مشکله.